بیس رو باز میکنیم. این کاری که میکنیم ما میایم به صورت لاک اینو یک لایه خیلی نازک میزنیم. این کار برای چی میکنیم؟ برای اینکه وقتی میخوایم دور بعدی رو بذاریم و یه توپ بزرگ بذاریم وسط، اگه تو همه یه لایه نازک رو نزنی ممکنه که مواد زیادی که بعدش میخوای بذاری بخوره به پوستا یا اصلا شوره کنه بریزه. برای همین اول یه لایه نازک میزنیم که به اون یه لایه نازک بهش میگه که مثلا لایه نازکه رو با فاصله از این ور که میزنی یا با فاصله از ریشه میزنی، لایه نازکی به لایه پره میگه که حق نداری از این جایی که من هستم بری اون ورتر. الان با رابر بیس میخوام بهت بگم که چطوری باید لاک بزنی. ببین برای لاک زدن یکم مواد رو میذاری، بعد که گذاشتی این لاک ها رو هول میدی به سمت ریشه، هول میدی ولی نباید بخوره به ریشه. بعد میای پایین، خب میای پایین این ورم کج میکنی، آروم باید بزنی لاک زدن تو. میای پایین. حالا این گوشش مدل حساب کن. کلا یه چیزی بهت بگم، گوشه های ناخن رو باید با گوشه فرش لاک بزنی، یعنی مثلا گوشه رو با این یک گوشه باید لاک بزنی، نباید کلش رو ببری اون گوشه. برای لمینت کردن چون یه مواد سافت و نرمیه، اگه دیدی یک حباب داشت با قلم طراحی تو بردار، قلم طراحی تو فرو کن تو حبابه، چون اگه حباب داشته باشی ببری دستگاه همونجا سوراخ میشه. حالا مواد زیادی باید برداری. خب این مواد توپ مواد من میذاریش وسط، بعد میچرخونیش. خب میچرخونی این چرخوندن باعث میشه که مواد کاملا خالی شه. حالا یک کم هولش میدی به سمت بالا، بعد هولش میدی به سمت گوشه، بعد به سمت کنار، بعد یو شکل میای پایین. خیلی آسونه، امتحان کن، اصلا هم سخت نیست. خب الان وقتی که لمینت میکنی باید به چند تا چیز دقت کنی. باید ناخن رو از چند زاویه مختلف نگاه کنی. الان این نوری که روی ناخن منه نور بیلیکه، نور رینگ لایته. اینطوری میشه بیلیک من، فرقی نداره چه چراغ کاری داشته باشی چه چیز. خب برای لمینه تو باید اول ناخن رو از نیم رخ نگاه کنی. از نیم رخ که نگاه میکنی، نگاه کن الان اینجا مواد زیاد داره، باید مواد رو کم کنم و سمت ریشه مواد کم داره. قوس باید این شکلی باشه، یعنی اینجوری باشه عادی. خب از این طرفم باید نگاه کنی، از این ناخن رو باید برعکس بگیری، اینطوری برعکس رو به زمین. این کار باعث میشه که اپیکس ناخن سر جای خودش قرار بگیره و مواد به پوست نچسبه. وقتی دست برعکس میگیری چند ضربه بهش بزن. حالا میخوام با قلم طراحی جاهایی که مواد زیاد داره یا کم داره، این نبود، سمت ریشه کم داره، دوباره حباب ترکوندم. خیلی آروم دارم انجام میدم که متوجه بشی. گوشه ها از کجا میفهمم که مواد کم داره؟ یا وقتی کج میکنم میبینم دیگه. وقتی کج میکنم میبینم. تو هم باید ناخن رو اینطوری بگیری، درسته تاره ولی دارم بهت نشون میدم که متوجه بشی بعد چطوری بفهمی. اینجا من زیاد داره، لبه ناخنم این مواز کم داره. حالا اینطوری نگاه میکنم، اینطوری از زیر نگاه میکنم، درستش میکنم. خب و این شد نتیجه کار. این شد یک لمینت. خب الان میخوام کاشت قالب برات انجام بدم.
با پلیژل. قبل از اینکه تو کاشت قالب انجام بدی، مانیکور که کردی، زیرسازی مانیکور که کردی، خط و خش انداختی، زیرسازی تو زدی، با پد تمیز کردی، بعدش که قبل از اینکه میخوای کاشت قالب انجام بدی، بهتره که ناخن طبیعی اون فرد گرد باشه، یعنی گوشه نداشته باشه. برای فرم ناخن گرد تو باید اینطوری باید سوهان رو کج بگیری، یعنی فقط باید گوشه‌شو بگیری، گوشه ناخن رو میگیری، سوهان میکشی تا گوشه هاش جمع بشن. حالا نوبت این گوشه است، کج میگیری، حالا ساید بالا رو دوباره راست میکنی و حالا این یه تیکه‌ای که درست شده، یه تیزی اینجای، اینم از زیر میگیری و برای فرم گرد نباید سوهان رو برداری، همینطوری بکشی تا گرد بشه. ناخونم کوتاه در میره، چون اگه فرم ناخن من مربع باشه ممکنه که از زیر قالب در بیاد یا اصلا ماندگاری کاشت من خوب نمیشه. برای کاشت های قالب ناخن طبیعی اگه حتی یک کم هم داشت، مثل من از زیرم تمیز میکنی، اگه یک کم هم داشت باید فرمش رو گرد کنی. و کاشتی که من میخوام بزنم بلند نیست، این گرد شد. با پد تمیز میکنی، با پد و کلینزر. زیر ناخونم تمیز میکنی، گوشه ها با ناخونت فشار میدی یا با تمام پوشر چوبی که بهت گفتم. من میخوام کاشت قالب رو سعی کنم که برات یکم کثیف در بزنم، چون میخوام دورگیری و اینا بهت آموزش بدم. پلیژل برمیدارم، قلم یا پوشرمو به کلینزر میزنم. خیلی از کلینزر نباید استفاده کنی، استفاده خیلی از کلینزر باعث میشه که کاشت هات یا همون کاور ناخن طبیعیت هوا بگیره. موادی که نسبت به قدری که مثلا میخوای در میاری، قالب رو میگیری، مواد رو میکنی مستقیم تو قالب، اینطوری میاد قشنگ تو ریشش. حالا قالب رو ما باید برعکس بگیریم، قشنگ نگاش کنیم. پوشرمو میزنم به کلینزر که نچسبه. اگه خیلی از کلینزر استفاده میکنی و کاشتاتم هوا میگیره، اولش از کلینزر استفاده کن، بعد یک کم بریز یه جایی، بعد از بیس استفاده کن به جای کلینزر. قد ناخن رو قبل از اینکه مواد بذاری اندازه میگیری. من الان مواد گذاشتم مثلا از اینجا تا خط سوم میخوام، تا اینجا میخوام بلند باشه، بیشتر نمیخوام بلند باشه. اولین کاری که میکنی اینه که مواد در ریشه رو باید تقریبا صفر بذاری. یعنی تو اگه مواد توی ریشه زیاد باشه باعث میشه که از ریشه بزنه بیرون. قشنگ میبینی الان میای سمت ساید وال ها یعنی کناره ها اصلا نباید خالی باشه. بعد ریشه پرش میکنم، بعدش موادش رو کم میکنم، کناره ها کج میکنم، تو کناره ها رو مواد بذارم. کناره ها اگه مواد نداشته باشه میزنه بیرون. حالا این ور ببین، حالا قلممو بردارم یا همون اول تو با قلم اگه راحت با قلم میزنم به کلینزر، خیسی زیادش رو میگیرم. حالا دوباره ببین آروم بدون هیچ فشاری، اگه فشار بدی بده. تمام مواد رو از ریشه تقریبا صفر میکنم، اصلا من فشار نمیدم چون خودش داره راه میره. گوشه ها، این گوشه، الان این گوشه خیلی کم داره. حالا از این ور نگاه میکنیم کناره هاشو، مثلا الان این کنار بد مواد خورده. خب الان دیگه داره اوکی میشه. فقط یک کم سمت ریشه رو این مدلی فشار بده، با شکم قلم فشار بده تا سمت ریشه همینطوری که میبینی نزدیک به صفر مواد داشته باشه. حالا سطح رو صاف میکنی. خب الان میخوام
خشک کنم ریشش رو. بذار تا یووی گیریم رو نصب کنم، خشک میکنم همینطوری که نگه داشتم. بعد دستم رو برمیگردونم، زیرش رو تمیز میکنم. من تمیز کردم، متاسفانه ویدیو استوب بوده. زیرش رو قشنگ تمیز میکنی. زیرش رو تمیز میکنیم. حالا میذاریم دستگاه در میاره اینطوری با این پینچر، اسمش پینچر قالب رو باید پینچش کنی، باعث میشه کاشت ظریف‌تر در بیاد و خوشگل‌تر. میگی دوباره دستتو بذار دستگاه. وی در اومد، تو باید قالب رو برداری. این کاشت من توی همه نورا. ببین تا وقتی میخوای کاشت خوبی داشته باشی باید مانیکور خوبی هم داشته باشی. حالا این یک سوهان کشی میخواد و یه دورگیری خیلی کم. خب این از این. حالا ما میاریم سوهان میکشیم. بذارم سوهان کشی کنم. برای کاشت ها هم دورگیری کاشت ها با سوهان دستی. اول ساید وال ها مستقیم صاف، بعد از زیر فقط باید ناخن و سوهان بکشی اینطوری. دقیقاً اینطوری. دوباره ساید وال چپ صاف. خب فرم مربع رو که بهت گفتم چجوری باید سوهان کشی کنی. فرم مربع اول لبه آزاد سوهان دستی، نباید اینطوری باشه، نباید اینطوری باشه، باید صاف باشه به طوری که تو فقط بالای سوهان دستی رو ببینی. اینطوری دقیقا باید صاف لبه آزاد رو سوهان کشی کنی. بعدش ساید وال ها رو باید سوهان کشی کنی. برای فرم مربع و همه فرما باید ناخن رو برگردونی. فرم مربع کلا برای فرم مربع و برای همه فرم ها باید دست مشتری یا دست خودت فرقی نداره، باید برگردونی از این زاویه نگاه کنی. مثلا این بخواد فرمش مربع بشه، تو میبینی چه کجه، این ورش نیاز به سوهان داره. دقیقاً اینطوری سوهان میکشی، یا اینطوری سوهان میکشی، یا همینطوری سوهان میکشی. از این زاویه نگاه کنی کارت خیلی خوب میشه. فقط اگه اینجوری نگاه کنی و تو آخر همینجوری نگاه کنی و سوهان بکشی، مطمئن باش خروجی کارت کج در میاد. الان مثلا فرم این میخواد بشه گلدونی. برای فرم گلدونی اول میایم گوشه ها رو. ببین من اینطوری نمیگیرم سوهان دستی رو که کل ناخن رو بگیره، گوشهش رو میگیرم، چون فرم میندار گوشه هاش باریکه و سرش مثل مربع. همینطوری میرم. باید گوشه ها رو باریک کنم. وقتی گوشه ها رو باریک کردی یک کم برو سمت ساید وال ها که نقطه خروج از بین نره. حالا این ببین این مدلی، بذار این نشون بدم، نگاه کن این مدلی. حالا از زیر سوهان کشیدن خیلی خیلی مهمه، کارت ظریف در میاد. لبه آزادش رو سوهان میکشیم. عزیزم این شد یک فرم گلدونی. بعد از این ور نگاه میکنیم میبینیم صاف نیست که صافش میکنیم. فرم گلدونی مثل همون مربعه، فقط مربع این گوشه هاش اینطوریه، یعنی گوشه داره، نگاه کن اینطوریه، ولی گلدونی اینطوری جمع میشه. حالا برای فرم گرد، فرم تیز رو بعدا بهت آموزش میدم. برای فرم گرد تو باید همش میخوام بگم خطکش، تو باید سوهان دستی و با زاویه 45 درجه دقیقاً برعکس فرم مربع باید زیرش بگیری. دقیقاً اینطوری نگاه کن، اینطوری نه ها که سرش ول باشه، دقیقاً باید سرش، باید لبه آزادشو بگیری و سوهان بکشی. این مدلی چیاش میره، تیزی های ناخن میره و داره گرد میشه. ببین داره گرد میشه. دوباره از یک کم انجام میدی.
از زیر ناخن اینور. حالا این کارو که کردی میبینی این به وجود اومده، این یه تیکه هم باید ببری. برای فرم گرد نباید هی اینطوری کنی سوهان دستی رو برداری، باید از اینجا که شروع میکنی گردش کنی این مدلی. بعد جاش دیگه آخرش دیگه نمیخواد دستتو اینطوری نگه داری همش، بعد آخرش تیکه تیکه انجام بدی. خب برای همین ناخن رو برمیگردونی و در نهایت تو یک فرم گرد بسیار زیبا داری. خب حالا بریم سراغ دورگیری. ببین برای فرم تیزم تو باید کلا اینا رو جمع کنی، از این گوشه نها کلا از جایی که ناخن کاشتی یا ناخن رشد کرده دقیقا با همین زاویه جمع کنی تا اینجاها، اینم جمع کنی تا اینجاها و سرش میشه تیز. احتیاط. خب برای دورگیری اگه دیدی که دورگیریت خیلی ظریفه، با سرسوهان مانیکور یا با یک سرسوهانی که ظریف باشه و خیلی تیز نباشه، با دور پایین دورگیری انجام بده، با دور پایین که ناخن خونی نشه. سمت ریشه رو که حتما با یک سرسوهان مثل مانیکور انجام بده، مثلا این سرسوهان اشکی. بعد عکس هم که برام فرستاد دیدم تو این قسمت ها خیلی کثیفه، به علت اینه که مانیکور بد کردی. یا اگه مانیکور میکنی بعدش یک سرسوهان توپی چیزی بردار، یا اگه نداری بخر تمیز کن، کاری نداره. یعنی همون پوست ها نمی بود کارت عالی بود. به اینجا هم نباید فشار بیاری، اگه فشار بیاری باعث میشه که کاشتت سوراخ بشه. وقتی میخوای کاشت انجام بدی خیلی عمیق مانیکور نکن که برای دورگیری جا داشته باشه. خب حالا خاموش میکنیم. راستگرد سمت راستش خیلی کثیفه. من خواستم کثیفتر از این انجام بدم که ببینی. اگه میبینی پله ایجاد شده این کناره ها، بدون فشار دست روشون راه ببر، سرسون خودشون میرن. بعد این عکسی هم که دیدم راستی واستا خب بعد این عکسی هم که دیدم عزیزم، این گوشه ها رو میبینی الان تو فیلم؟ نه اینجا هم خیلی کثیف بود. تو این مانیکور این فیلم قشنگ بهت گفتم که حتی اینجاها رو هم باید مانیکور کنی، اما با شکم سرسوهان، نه با سر سرسوهان. این اشتباهه، با شکم. پوست رفت. حتما رو ناخن خودت انجام بده. وقتی دور دستگاه راست کرده از گوشه سمت چپ میتونی انجام بدی تا سمت راست. لاکای کم سفت شده. باید قشنگ فرچه ناخن رو خالی کنی، چون لایه اول باید کم زده بشه. بعدش یک لایه میذاری میزنی به وسط. خب اگه کم بود از اینجا استفاده میکنی، آروم آروم میری بالا. به ریشه نمیخوره، بعد میای پایین. به همین کمرنگی و نازکی باید باشه لایه اول. بیشتر اگه باشه
توی دستگاه که بذاری خشک نمیشه و کنده میشه. ببین و همین نازکی. باز لایه دوم یک کم بیشتر برمیداری که من اینجا دارم، میری بالا، مثلا فکر کن که لایه اول خوش شده، میری بالا. اگه نمیتونی نگاه کن این انگشت کوچیکم همیشه به عنوان پایه هستش. اگه نمیتونی ریشه رو خوب لاک بزنی با همین فرچه لاک، یه قلم بردار، یه قلم طراحی، وقتی که ناخون خیسه گوشه ها رو پر کن. برای زدن گوشه های ناخون مثلا منو خیلی خوب زدم، ولی این گوشه ها رو اگرم نزنی هیچ مشکلی پیش نمیاد. خوشگلی این ناخون هست دیگه، چه واجب که حتما باید این گوشه رو بزنی. برای لاک زدن کناره های ناخون از سر فرچه لاک ژل باید استفاده کنی، یعنی کل فرچه رو نمیخواد به سمت سایدوال ها بزنی.